بخیر گذشت آقای فیلمبردار. چه خبر؟ حالت خوبه؟ خود دونی روستا کوچ توریه مثلا روستای جدا ایشا مواظب چی نزن دمش بشتنش تا منیم سلام علیکم. جمیله خانم خوبی؟ ممنون. سلامتین خدمت شما. ببخشید. ممنون. دست در نکنه آقای فیلمبردار. چه زحمت کشیدی. خواهش میکنم. چه خبر؟ سلامت. اون پسر حسین نیومد اینجا؟ نه دوش تالا دنومه که خوام برن داخل شهرمون روز درست. دنومه هرچی منتظر شاست نونم اصلا بلایست شومه. جمیل خانه اتفاقای بدی افتاد داخل روستا. چه اتفاقی؟ اتفاقای بدی افتاد. پیروز بود که سارا اومده بود اینجا گفت میخوام برم روستای شما ببینم از برادرم یعنی اسماعیل خبری داری یا نه. خوره؟ امروز که من رفتم دیروز که من رفتم سارا رو دیدم داخل روستا بودن باهاشون صحبت کردم ولی خب دیر بود دیگه. سارا ریز چه قبول که رم روستا ما و خواهش گفتم گم اینه نیفهمن. بله به چی هم متوجه شابی؟ دقیقاً مشکل بدی که میگم درست شد همینجا بود که پسرموتون بود نمیدونم اسمش چی بود. اسمش احمد فکر کنم. نه احمد علا نظر نمیدونم احمد صداش میکردن علا نظر نمیدونم دیگه چی بود. پسرموتون با بهش مشکوک شد فهمید چون یه بار رفته بود خونه سیدینا دیده بودش اونجا مشکوک شد بعد رفتن پیش یحیی ولی خوشبختانه اسماعیل متوجه این موضوع شد و تونست سارا خانم رو از این وضعیت نجات ده. اما خب یحیی و پسرمون خودتون دیگه مشکوک شدن به این موضوع. وای وای چه رشینه قبول چه سارا چه کار خطرناکی بشه. بخیر گذشت آقای فیلمبردار. اسماعیل سر این موضوع با یحیی و پسرموتون دعوا کردن درگیری شد اما خب خوشبختانه اسماعیل با زرنگی تونستن سارا رو از اون مخمسه نجات بده. منم راجع به این پسر حسینم بهشون گفتم که همچین پسری اومده داخل روستا داخل چیز از روستا فرار کرده و نزد شما اومده. وای وای سارا چه کاری بیشه انجام داد. چیزتون خشه به اسم خطر بهش گفتم گو اسماعیل پس مشکلات خوش بری آخشن خیگو ولی بازم خدا رو شکر بیچ بخیر گذشت. البته باید حقش بریم آقای فیلمبردار چون نگران جوش بی از اون طرف سید اون طرف او بار مشکل سیش پیش اومد نگران شابی الان اخ اسماعیل مأمور خانه بار مسئولیتش بیشتره از طرف کمش میکنه و تحت نظر یحیی آباد بود دویش خیلی جیره شده. مشکل بدی که هست اگر مادر سارا بفهمه که به این روستا آمده بود اینجا بد میشه. اگه یحیی بفهمه که اصلا چون سارا گفته بود بهشون گوسفندشون گم شده اگر یحیی بفهمه که دروغ گفته و به خاطر چیز دیگه اون به روستا آمده خیلی بد میشه. وای چه که نمیستم. اسماعیل اینجا نیومدن؟ نه اسماعیل چند روز نومد. اسماعیل آخرش افته به درد سر.
گفتم که هر قدمی ما برمیداریم باید خیلی محتاطانه باشه. خوب شاید حداقل نبود امیر خان بدش از اون طرفی فهمه سن پسرموتون میخواستم این کارا کنه، اما یا به خاطر قول قراره که با مادر سید و همین یعنی مادر سارا و اسماعیل بین خودشون رد بدل شده بود قبول نکرد. یا خاصه آدم بی شخصیتی، نه مهر محبت داره نسبت به زنش، نه وجدان داره که پدریش ثابت کنه. از این طرف همه مردم اذیتی کنه. اگر خوبی خمه چنارش آسان الان هم باسی بود تا مردم عزت بچشن با این کارلش. کاشت اسماعیل بیا امروز، امیدوارم حالش خوب بود. همش به خاطر من درد سری افتاد. این بار مسئولیتم به دوش اسماعیلی واقعا سخت سیش. سارا نباد برفت به اسم خطر. اگر اسماعیل نیرسی واقعا سارا درد سر به زوجی افتابی. یا بلش نیچه. حالا شما لازم نیست اینقدر نگران باشید. باید ببینیم چی کار میتونیم انجام بدیم. فکرامون رو هم بذاریم، دنبال یه راه حل خوب باشیم. وای پیرمردا باید نگران بود، چون اگر اونه به درد سر بیفتن من به درد سری افتم. بالاخره به هم وابسته ایم. باید می مسیر طوری برم جلو که هیچ نفهمه. اگر یکی موی خطاییه کار اشتباهی انجام بدیم همه مو درد سری افتیم. بیشتر هم اسماعیل که من روستا خمونه. حالا شما به کاراتون برسید، ببینیم اسماعیل میاد نمیاد. اگر نیومدن یه زنگ بهشون میزنیم ببینیم کجا هستن. اسماعیل شاید بتونه این کارا رو، این مشکلات رو حل بکنه جمیل خانم، ولی خب ما نباید مشکلاتشو بیشتر کنیم، چون که از یه طرف خانون رو تحت فشار گذاشته، از یه طرف یحیی، از یه طرف مادرش. همین نگم الان اگر سارای خطای انجام بداره اسماعیل واقعا به درد سری افتاد. هیچ وقت بلش نیچردم یه بستش مسیار زاد. اگر اسماعیل به خطر بیفتاره چه بشه؟ او یه ما اون مدت چندی بدین سید گشتیم تا پیدا شدیم. الان اگر سارای خطای انجام بداره اسماعیل رو درد سری افتاد. روستای ما خیلی آدم بیرحمین. به هیچ وقت اسماعیل بیل نیشد. خدایا شکر چی بخیر گذاشت. خدایا خود میشه پشت پناهشو بود. یه آدم چکمش میکنه. واقعا دلشوره جیرات نوز اسماعیل. نومد شادم در سر افتاره. سارا کار نمیشه اسماعیل هم در سنی افتاد. یا به خاطر نقش شیطانی خوش من قربانی کنی آخرش. خاطرش منه جیر بیاره همه بوم درد سر. که اعتراض نیست زیر سر پرمند اطلاع الان در بخیر خوشی گذشت بید همه چی تموم که بی ربی. من یه زندگی راحتی داشتم بدون ترس، بدون چی به یکی بترسم.
نوکرم به کوره بدبختی بیچاره سندی ترس داشت دوشتالاده نامه 4 هفته زای کاری یه چیزی جوشی میره باید سکر دوستای ما سندی آدمت بدبختی میشه سندی زمون بدبخت چه بخاطر این برکمل اشتباه نشت قربانی بود در ناره هر دخه آشغال یا داخلش مجبورم بروفمش اسماعیل بارشاش انگار سالمه سلام خوبی؟ خوبی اسماعیل؟ سلامتی؟ چه خبر؟ حالت خوبه؟ شوی سلامتیت من نیست ما اشتریتی؟ نه خیلی نگران آبیران اسماعیل خوب چومه چه؟ اتفاقا چومه روستا افتاد باید وحشی میداد سر لحمش سیدوی زاد شد سید گفته من چه اتفاقی افتاد وحشی مردان باید روزی داد بشی دوش سارامو رو از سام خوب چه شانس رو بدیم یعنی مجبور بیام 1000 تا دروب هرچی دروبی که دوش هرچی به اونه دروب واقعا شرمنده اسماعیل نه تسی چه شرمانده بود داری خام اشتباه چه اصلا کاریت نهاره سارا چند رو پیش اومه میره نگران تبی اسماعیل نیره نگفتم نه نومه تا پسین واسه هرچی منتظر تا اصلا تبی نومه دی خان تصمیم جلو خامرم روش بخش تو بدی اسماعیل هرچی گفتم نره محل نه باید مانع شد یعنی تو دونستی چی خواه رو دونستم ولی نمیتونستم وقت خبر بود اگه دونستی باید مانع شیابیری خود دونی روستا کوچ توریه اصلا روستای جلال خیلی افتضاحی هم شانس رو بردم نمونه کوی اصلا بیام تا دو تا دیای بحثی کنه رفتم جلو دیام تا سارا و همین آدان ازک کرام بود توی نون سنتونه هیچ من مجبور بیام یه بونی لیو من قانه آبیه آنی نیابیه یه آقا فهمه اصلا بی که داری سیده که داری سیده نمونه اصلا که داری من می بود بگم هرچی اصرار شدم باش گفتم جریانه گم روستای چن نمیگه ولی خب من نگران جومو میبود هرچی بود جومه میره خواهری دارم باش اصلا زمین سیکو حالا از یه حالا که من بیشتر و خیلی گشت شما باید برم با دوی من صحبت کنم باشن صحبت چه دانی کمی گفتم مثلا سارا اونو منه ببینه یا یادیش بی حالا اگر شکی چیابی اتفاق مفتا یا سارا رو بیشتر گو بی نمیدونم گوسن دلا که دوما میره منم پر گوسن دیگه همه روستا گوسن یا تاورو حالا سارا هم در سری زاد از طرف تو میتری و یه فراری حمایت کنی اگر بفهمه چه و می حمایت کنی واقعا بیشتر به در سری افتی بار مسئولیت قد سنگینی ما لحظه بیشتر شکنی حالا یه سیب جایده تو سیکون داماتی اونجا میده تو سعید سارا دوباره دو بچه چی بید آیدا بخو ایشا یا مثلا زینب یا خیلی هایی که کیرن بخو هر کوه تو اگر بین روستا سی تو بی بود دارم تو گم خو یه این منو روستا من حالا خواهی خواه مثلا ایوزوری مثلا بینیم تیم آزاد تو کنیم
فراری تو بیمار مدونا روستا چطوری و سارا هم گفتم ولی خود خوشقه بود چی ایران نه چه خبری نجران جو موعتی بود هم یفتم درد سر یا از اون طرف اجت چی که بیم یا خیلی افسرده آبید یا دیدن افسرده آبیده وقت بخم نتیم باید بذار بس کن نتیم بذاریمش نتسی یا بذاریمش خانیگاه بعد سی دو غریبه ایمونی دست بیلن چی دیستا یا مای آبی بذاریمش یکم در بس باشم چه دانده دلت خوشبختانه خیلی گشت هایی چی ده تو بخیش چرنی بینی میرو چه؟ سالا خودمون گویه تغییره ایرنه اسمش نمو حسین بید نمو چی بید اسماعیل مو قربی چی موری نشست خب و روستای دیلاله بی کوره نه من نیلی بیرون رفتم بی داخل باغ من تا عمر داخل میره نونی خیلی و سیدی خیلی سیدی دم چه میره بیم دیگه برداشتم سیش شد خیلی ترس بعد وقت زوشنگ رو چیرم بعد از یه ساعت دو ساعت که باش هزیرم همه سال چه روستا خمون الانم دیگه اصرار چه دیگه زغلم بده ولی نه من نیش نه هرچی هم پرسیس من چی بچ نگفت الان کور نه الان اگه خواهم برم دنبال کار کردم نه دوشتالاده نومد زغلنم رفتن تودوش دروی دام راستی گم رفتم اتفاقا دوراموش خیلی خواست دوراموش می دوراموش می رفتم اون رو یا دوره کوی میخوامش دیگه کور فرار یافت کور ایده فکر کردن رفت یه جایی سایکال یا مثلا رفتم شهر یا جایی یه خواهی که مثلا یه 20 روزه یه ماه گما بیده اینه خم نامش ده کور فرار کرده ولی کور خیلی چیده گو روستا خمو خمیتسن شه از کتلوی نشون شو کنه خب گفت دوار اومه بام حرف زی متونه دوست دارم که من هم بهش گفتم که نمیخوام ولی به اجبار خانواده ای که خیم اروسی به خاطر دوار ترس داشت میترس بگو همه قربانی شدم و دوستا فرار شدم الان ده مشخصات همه شد گفت ولی باز هم هشتگ داشتم گفت تو شاد رو کنی شاد چون پوچه بس گفت شاد معمول خان بود ولی پسند خرد که معمول خان نیستم خاطر یه پوز به بندان چیشه نشناسم اما روستاوی یه چیزیش نفتم یه چیزیش نفتم یعنی درو کنه؟ شاید نونم ده درو یا راستش باخش باید فقط همیشه که به روستا زلاله راستی کن زمینه هیکرخ نیسو کورنه گم یا و مگه خمران دنبال کار می‌کردم من چه دقیقش گفتم یه کاری که نه تعجب چی در راه دنوم درست کل بره تشتی زبطیان قشنگ ها میگن پرده نزدی ها؟ پرده نمورو چه سالامه بیتیم با کمه چند زیری میشه کار خیلی خوبی کردی باکس نزدی ها؟ این باکس نیستشو پایی که تا یه اسمش نهاییدی این نه همون کرزه به نازمش کار خوبی کشه ولی واقعا ترسی بی اسماعیل حالا تا این اشرومینه درست کنیم تا هرداشت چه رد که تمومش کنیم ولی من رفتون داخل روستاش رو خیگم متب پشت رو ترلن شدم بوی کرگو آقای ما خیم من گفتم آقا وقتی دی کرنی خواه فیار چه رفته خودش کنی خیلی عصبی ها بینن که آقا نه ما سر حرف خان حرف بزنی عمرن بره که میگوی خامش دوار بدبخت و ترسه اگر یه همه آید جری براسته خیلی گم میکن الان گفتی که رکوبی چه؟
یه بارده بگوش قشنگ نه بیت برامومه بچه اینشون چیدن بیسی بعدش که الان در فهمه سنده دوباره خوشم البته ونگم کن می اومده میخوام خواهم باشی در روسی کنم افتنه دوست دارم تا چند بار فرصتش دام ولی فهمه سن چه میخوام دم هم نخواستم زندگیش خراب کنم و روستا فرار شدم الان خانواده هم و دین میگردم این مسیری که اومد خیلی چند روز نقل بیرم تا من میره قصیرم این تنه دیرم باید امور و دیر سیدی شدم چند روز نینه دینم دیگه ترس میترسان نزدیشم یعنی کل بخاطر دوار فرار چه ها؟ بدی خواهم که زندگیش خراب نبود یه رسمت کمتر آبون مثل و مو زینب هم هی گو او 3 ساعت تلکوت نیشنم؟ نه ولی اسم مدونست اسم مدونست ایگو روستای ما یه دوری به اسم زینب اول سنت چنیشه ولی سابا یک قریبه فرار چه آخر با عروسی چرده همون موجبا نگاه یعنی؟ الان هم یه زینه‌ای به اسم زمیل با دچار فرار شده اگر که بیدرنش واقعا خان یه مزازات سنگی نیستش قرار یه میرش هم خیلی بد میشی کرده در مورد همی چه پرسی گرده اسمت چونه باش گفتون چه گفتون زمیل نتالا دیریه که نه تو اسم تسیش گفتی؟ نه اسم من نگفتم خواستم اول اطمینان پیدا کنم حرفش راسته مأمون خان نبود اگر مأمون خان بیرون که تا الان جیرفتون برده بدی خیلی هم بد بیراش نگوید بود لعنت با خان آدم بده که زندگیمون خراب کرده البته یه هم سیوگی خوب زمینه یه زنبیدش هم باید سک تو خود دونی که داخل روستا هر که بخواه خوش ثابت کنه الان خیلی زونی دیخواه خوش ثابت کنه دونی گانسه من هم درکتی کنم هر که فرار کنه بیاد تیته هم درکتی کنم که مثلا بخواه کمکش کنی یا او آقا هم بخواه رای خش بره ولی الان فرصت خوبیه که اگر مثلا یکی بیاد تونه بشناسه دیتا بشناسه جاشونه بیابره لوبه و خان لوبه پاداش بگیره از او خان تشویق شو کنه با یه جایزه یه پاداش که چجوری طرفی بودی بود خان فرمان بردار خانی بود حواست بود خصی همیه گم اسم مراش نگفتم گفتی چیه؟ گفتم میرون جوانی باقم ایرون جوانی باقی دم گفت چند روز زیر نظر دارم که به کل برسیدی کنی چند تا آدمیان رنتیتیان حالا امشو اگر بیا خون باش صحبتی کنم یه خورده می کار انجام دا می قفص شده یه قضای درست شدن دامش خواهد در وقتی پرسیش تو خرج مخارج زندگی تکراری گفتم کاری کنم در رد میخوام برم من میخوام برم دنبال کار بجرد سلام از این بند که اومم در پوزبند می بندم چه ترسام که های دفعه بینید جمعون برای سیشو بگوست سیمون بایی همه کیه تا بعدش آی ترسم هم تنه بشناسن اصده درد سری بودید نه از اینه درست کنم سنگ آن دیه سفتابا که دوله پایی قشنگ بخواه سرش نبید اسمان بازه همت معذرت خواهی کنم نه معذرت خواهی لازم نیم فقط ایشا موازه بوی که از این بعد یک کاره حالا همون سارا هم بش بکن
اسمای پدری ایانا نری نورو بی امروز نیمش نه امروز نه دوش نفری به هر حال درگیر کارت شده نداره الان هم موقع کشاورزی زمینه لنه چه سر زمین شد یا حس وقت در ده کار زنده ای داره این بیش دیش بره می جمیله یه دستت بنده یا بیکاری؟ نه دست بیوم ایده با هم بیجور افتی سنه ایده از این دلینه بیا سکو yine hangisini bilir? بزنی دورشا دا گز بزنیم دورش که دا منیم شو بالا که دا دیر راحتش برسد عده ازیت بود دونی گم چه؟ خب درش بره توی هم بزنیم سنده راحتی و بهتر فقط تکونش من نه دقیقه چخش اجرا دکتمو ای خدا یا بیرش هم یا گیرش باید دومه یا قشنگی آبی دسته در نکن اسمایی از اون طرف من روستا درد سر روستا نداری از این طرف هم ایرو کمش میکنی یه زمینه باید گفتم از آن باید گفتم گفتم چه چیزی که ما قبول کردیم همه ما قبول کردیم که منیم مسیر با هم بویم پس باید با هم بود باید که ما که دیو کنیم باید هوای هم دینه داشته بویم درست سالا همه اشتباهی که یه خب دنیا با هم دعواش کنیم دیدم نیا دعواش کنم ناراحتی بود سیگی اون دعوام کرد سارا خیلی کمکه میشه خیلی برای موقع تل خیلی سخت برم دفاع چی آتمان زیره علیه سارا نبینی من هم عالمه کاشتم خاطر همین میخوام ماشید سیتوت پیش بیام یعنی مشکل همیشه هستو قبول داری خیلی مشکل هسته خب باید باش مقابله کنید حلش کنید احسن
احسن می نگاه سیاه کنم اینجا بشه بیاره بهتره دزاش امنه این خطرات دیره اگر من بیفتم در 100% امنه اسماعیل دست تا بشو بیو به خاصه تابی بیا چی اسماعیل در مقابل زحمت اینجا چیزی چون تا خطری بود واقعا هرچی هم باید تشکر کنم بازم چه نه سیکون باید گفتم سه من مردم روستان خیلی زرچی الان اتفاقا من هر کاری کنسی تو امثالتی چه خیلی زید شد اصلا خانم گو برای کار انجام بی ما خود نونستی باید گفتیم چشم رفتیم مردم زیدی که دیمتم بیگنانه کجای میریسه کار هم او چند روز جلوتر رفتم داخل شد و دیر همین زینه چند تا باقی اطرافه بهشون سپورت دقیقا کارشون انجام میده درست اما میوه شونه یه چیزی داشته بود میخوام برداشت کنم میخواشون چینوش به دست نزید خوبه اتفاقا میرن حسی باقل حسی هیره حسی پشت مشتکلن باقه بعد آشنا داشته بودیم این مسیرم همین زینه چیش ناسیر شده بهشون گفت اسماعیل واقعا تلاشی کنی خسته هم آبیدی میتونم خیلی نه جواب شدیه؟ آبی و غذا
دست در نکرده حتی این سرعت هم کشی میمونه. من برام نانتزی من اختار نمیده بوحش دیگه ما برسه دست وقت نکردم یک چند روز بوحش نده یوم های تمامش شدم نه خواهشی نشمن بالاخره تم اولم روستا گرفتاری هم خطه داری میا بو همیشه آبی آبی کم سونو دار نه تو لقای فیلم مردار از چند شب خیلی خوش یادسی بازن دستش یعنی زمینه دست در نکن باشه جونم تامو کم کم برن زمیده سکو اینه ساختم واسط بود من شوری نزه یه چی نزن دمش بشتنش تا منیم و همین بیسه شونه برا بالا خواهش برا بالا این جای واسه این در دامش خودم رو مترش چیدم بخوا رفتم تش دامه ها نابی تا بازم برم تش و میرم تش میرم آماهش دیانه یا آماهش بی سو باخ میامش آماهش هم نکه بیدا شده سا پس باخ میامش کار ناری تا برم من روستا هم یعنی دویم آروم کنم بس یکم آروم شد کردم خیلی اصلا شد خودا بیده مخصوصا دویم دونو مطمئن اگر گوشش برسه یعنی من نداشتم بیام من روستا من نبرم باید صحبت کنم بازم نره تگوی من دیگه شده درست باشه ممنون تقص مایی مواظب خود بود درد سرای لمحه سید پیشی ها درد سرای نیست ما باید بخون باید در مقابل شواست چاره ای نیست سلامت خداحافظ خداحافظ